دانشگاه دولتی مالیه و اقتصاد تاجیکستان با نفوذترین مؤسسه علمی و تعلیمی جمهوری تاجیکستان به حساب رفته دستپروران این بارگاه علمی تعلیمی در پیشرفت دولت صاحب استقلال سهمی ارزنده دارند. باعث افتخار هیئت بسیار هزار نفره دانشگاه است که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالرحمن ماه دکبر سال 2022 به دانشگاه تشریف آورده به شرایط تشکیل کرده شده دانشگاه بهای بلند دادند. دانشگاه دارای 5 بینای تعلیمی، 6 فاکولته، 19 کاتدرای تخصصی و 8 کاتدرای عمومی دانشگاه میباشد. در این مؤسسه تعلیمی متخصص سوهای مالیه، اقتصاد، تکنولوژی‌های اینواسیونی، کمیونیکاسیونی، حقوق اقتصادی و فعالیت گمرکی و آماری آماده کرده میشوند. مؤسسه تعلیمی مذکور دارای سیمخانه‌های برهوا بوده در آن زمینه مناسب و مکمل مادی و تکنیکی فراهم آورده شده است. روند تعلیم در دانشگاه توسط برنامه اتوماتیک شده رقمی برآمده شده. امتحانات نیز طبق همین برنامه برگزار کرده میشود. دانشگاه از روی 49 اختصاص معاصر متخصص آماده نموده برای تطبیق نظریه در عملیه لابراتوری‌های نوی اینواسیونی تشکیل نموده است. دانشگاه در ریتینگ مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی که از جانب اگنتی نظارت در ساحه معارف و علمی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برگزار کرده می‌شود مقام چهارم را استوار نگاه می‌دارد. امسال در موافقت با وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان دانشگاه از اکریدیتاسیون اینستیتوسیونالی بین‌المللی گذرانده شد. با مقصد تامین صفت بلند تحصیلات و فعالیت کارهای علمی تحقیقاتی تیار نمودن کادرهای بلند اختصاص در سطح بین‌المللی دانشگاه از دوره تشکیل شوی در رشد فعالیت بین‌المللی دقت مخصوص ظاهر نموده تا امروز با زیاده از 153 دانشگاه و تشکیلات‌های داخلی و خارجی شرطنامه همکاری بسته است. در دایره شرطنامه‌های همکاری به امضا رسانده شده مسائل تبادل اکادمی و همکاری در سمت کارهای تعلیمی و تحقیقات‌های علمی بررسی گشته تشریف مهمانان خارجی به دانشگاه برآمده شده است. برای تامین شرایط معیشی کارمندان و دانشجویان دانشگاه دارای 3 خوابگاه زمانوی بوده، بنگاه طبی و دیگر انشاءات تعلیمی و ورزشی و یاری رسان پورا به طلبات زمان نو جوابگو میباشند. در دانشگاه کتابخانه علمی فعالیت نموده در آن زیاده از 121,000 نسخه ادبیات تخصصی موجود بوده. دانشجویان آزادانه میتوانند از آن استفاده برند. در نزد کتابخانه علمی دانشگاه تالار مخصوص برای پیشبرد کارهای علمی تحقیقاتی کارمندان، عنوانجویان، ماجستراتان و دانشجویان فعالیت نموده منتظم چاره‌بینی‌های علمی سیاسی راه‌اندازی می‌گردد. داوطلبان گرامی، اگر می‌خواهید متخصص ارزنده در ساحه مالیه، اقتصاد، آیتی تکنولوژی‌ها، حقوق‌شناسی ساحه اقتصاد، برنامه‌ساز، محاسب آمار و آدیتوری کسبی شوی، پس دانشگاه دولتی مالیه و اقتصاد تاجیکستان را انتخاب نما. در انتخاب ما اشتباه نخواهی کرد.